سلام، سحر هستم. سلام، سپیده هستم. امروز اومدیم اولین ویدیومون راجع به اصفهان گردی با ما. به دست ذلل سلطان بیشتر بناهای دوران صفویه تخریب شدن و اصلا دلیل اینکه این امارت اسمش 40 ستونه چیز دیگه ایه. ستون فاصله میگیره و سقف میاد پایین. اما بعد میگن اصفهانی ها خصیصن. وقتی که میان ازش میپرسن میگه این خاص خدا بوده، اگه خدا بخواد خاموش میشه خدا. امروز برنامه ما راجع به کاخ 40 ستونه که البته این بنا از معدود بناهای باقی مونده از دوران صفوی است. به دست ذلل سلطان بیشتر بناهای دوران صفویه تخریب شدن. من که خودم اصلا وقتی رفتم وارد بنا شدم، با وجود اینکه چندین بار رفته بودم، ولی چون با یه نفری داشتیم میرفتیم که خب یه کسی بود که تور لیدر بود و خیلی حرفه‌ای بود، اصلا با یه دیده دیگه وارد شدیم. یه چیزی که جالبه، من کلن با باغ ایرانی، با مفهوم باغ ایرانی به تازگی آشنا شدم و هیچ وقت نمیدونستم که باغ 40 ستون یه باغ ایرانیه. آره دیگه، باید یه سری شرایط هم داشته باشه، مثلا قرینه آره باشه، قرینه باشه، حصار داشته باشه، محصور باشه، آب داشته باشه، یعنی حوض داشته باشه. بله، گفتم باید حالت یک صلیب داشته باشه و علامت چلیپای ایرانی. بله بله بله، چلیپاست. نمیدونم، نه خودت گفتی؟ نه، چلیپای ولی نماد خوششانسی و خوشبختیه، از علامت‌های خیلی باستانی ایرانیه. تایمایی که قرار بود بریم عکاسی همش ما توی بناها بعد می‌رفتیم و 40 ستون یکی از اون بناهایی بود که من واقعا دوستش داشتم و وقتی که میرفتم اونجا عکاسی میکردم، خیلی واقعا اینو بگم که اصلا آرمان هامم رفت زیر سوال، این بود که عکسو که میگرفتم و میومدم ستونا رو میشمردم، بعد هی میگفتم چرا این 20 تا، بعد این 20 تا انعکاسش هم بیفته، ولی چرا توی این انعکاس این آب این اتفاق نمیفته و این تو 40 تا ستونو نمیبینی؟ نمیدیدم 40 ستونو و واقعا میشمردم و درگیر میشدم با خودم و دیروز فهمیدم که کلن اصلا اشتباهه دیگه، این یه حالت داستانیه که واسه ساختن و اصلا دلیل این که این امارت اسمش 40 ستونه چیز دیگه ایه و نشوندهنه کسرته. و حالا یه چیزی که میگن حتی اگه که انعکاسش هم باشه، مثلا یه تایمی استخر آب نداره، خب پس اینجا میشه امارت 20 ستون؟ نه سر میگه. من یه سوالی برام پیش اومد، بیکار بودی میشمردی؟ خب آخه آدم وقتی یه چیزی مثلا میگن 40 ستون و اسمش بر پایه این اسم هست، خب آدم وقتی میره یه عددی هم میاد توی ذهنش انگار زمیر ناخودآگاه میگه بشمار، ببین درست گفتن، ببین درست گفتن. مثل 33 پل، 33 پل هم من بارها دهنه های پلش مردم. چند تا بوده؟ 33 تا بوده، درست بوده اون. ولی دیروز یکی از بچه فامیلمون میگفت 34 تا بوده. نه اون اشتباهاً شمرده. دور تا دور استخر 4 تا پایه ستون سنگیه که مال این بنا نیست، از جای دیگه ای آوردن، ولی یه قصه خیلی جالبی داره. توی عکس همینطور که میبینید 4 تا پهلوان سرای شیر رو نگه داشتن و این شیر گویا نماد پلیدیه. معتقدن که پهلوانان هستن که این تخت و پادشاهی رو نگه داشتن توی ایران. و حالا از کجا میگن که اصلا اینا پهلوانن؟ چون که بازوبند دارن و بازوبند فقط مخصوص پهلوانا بوده توی ایران. وارد باغ که میشیم یه استخر 110 متری رو تقریبا میبینیم و ایوون خود امارت رو میبینید. این استخر خیلی جالبه که حالا کانال کشی شده و کلن باغ ایرانی یه حالتی که داره اینه که باید آبیاری کنه تمام درخت‌ها رو دیگه. دقیقا. و درخت‌ها با یه ریتم خاصی، درخت‌های سایه‌دار و درخت‌های میوه‌ده
مثلا کاشته شدن، بیشتر اینا تو جاهایی که معابرن درختای سایه دار کاشته شدن، وسط باغ درختای میوه و این درختا با آبیاریشن، کانالای خاصی کشیده شده به خاطر اینکه یونسکو بتونه ثبتش کنه، اینا رو درست کردن. یعنی میگن که راه‌های آب بسته شده بوده ولی اینا کاملا تخصصی احیاش کردن. و جالبه که بدونید مرمت 40 ستون خیلی اصولی بوده، برخلاف جاهای دیگه مثل مساجد که مثلا کاشی دورنگ داریم ما دیگه، همین دیگه. خیلی جالبه به خاطر اینکه وقتی وارد بنا میشیم، خب استخر خیلی بزرگه، خود ایوونی که حالا داخل اون عمارت هست خیلی بزرگه، و چیز جالب این بود که وقتی میریم پشت باغ، ایوون اصلا شاید بگم از یک سومم کمتر بود، ایوونش خیلی ایوون کوچولویی بود و ایوون چرا یه ایوون خیلی کوچولو و حالا اونجایی که بالاش کاشی زرد بود، کاشی آبی بد رنگی، اصلا هیچ زرد آبی نمیدونم، آبی دیدم اصلا به هیچ کدوم این فضا نمیخورد. یه استخر کوچولو که اصلا یک سوم استخر اصلی بود. و نکته داره اتفاقا، نکتهش هم این بود که به خاطر اینکه اون بنا رو بزرگتر نشون بدن، این استخر بزرگ رو جلوی عمارت گذاشتن و این ایوون رو، در صورتی که پشت اصلا اون نما رو نداره، اون حسی که باید طرف وارد کاخ میشه رو تو برخورد اول داره دیگه. وقتی وارد ایوون شدیم، اون چهار تا مجسمه که حالا زیر ستونا بود و دیدی سنگی، آره، بودن. آره، پای سنگی هایی هن که بیشتر واسه اینه که رطوبت به ستونای چوبی نرسه. و فقط اون چهار تا اینجوری بودن که کنار حوض بودن. آخه کل ستونا از چوبه دیگه. و میدونی هم که هر کدومش چوبه یه تیکه درخت چناره. آره، هر کدوم از این ستون ها. ولی میدونی که روش تمام آینه کاری بوده و زلال سلطان عزیز اینا رو برداشته برده تو کافه تهران کار کرده. دقیقاً، خیلی ناراحت کننده است. این آینه کاری ها تماماً از ونیز اومدن. حالا با چه سختی اون زمان فکر کنید از ونیز آینه بیاری، بعد توی این کاخ کار کنی، بعد این آقایی که گفتن مثلا اسمشون رو نمیارم به زبون، بیان و حالا تخریب بخوان انجام بدن و این کارا رو بکنن. و جالبه که باز اینم بدونیم که توی کاخ مسعودیه و کاخ گلستان تهران این آینه ها رو بردن. اما بعد میگن اصفهانی ها خسیسن، والا دزدیدن از همون بردن، دزدیدن رسمن. همش به خاطر این بوده که ما خیلی تحت تاثیر غارت قرار گرفتیم، حق داشت. و به خاطر همینه که یه مقدار دستمون رو جمع میکنیم، حواسمون رو جمع میکنیم که این چیزهایی که ما انقدر با سختی به دست میاریم، ما انقدر راحت از دست ندیم، چرا اینجوری میکنی؟ من اصلا رفتم تو این فکر که شاید این هنری که به وجود اومده در رابطه با آینه کاریا بیشتر به خاطر اینه که یه نقص و یه ضعفی که اتفاق افتاده پوشونده بشه. میتونه اومدن با حاشیه راهکاری دادن. حالا قضیه از چه قراره، این آینه ها که از ونیز میومده یه تعدادیش میشکسته یا خورد میشده، برای اینکه بتونن هنوز از اونها استفاده کنن میومدن طرحهای خاصی میدادن، قسمتایی که سالم مونده بودن و مثلا بزرگ کار میکردن، قسمتایی که خورد شده کوچیکتر کار میکردن. و واقعا واسه من این تفکر خیلی جالبه، خلاقیت میدادن در برابر مشکلات. دقیقا. مثلا حالا اون نشد، اوکی بیام یه کار دیگه خب بکنی. یه چیزی هم باید در نظر بگیری، این آینه ها قطعا آینه های گرونی بودن، یعنی مثلا چیزی نبوده که ارزون باشه و مسلما با یه راهکاری باید استفاده میکردن همش رو. به نظر من خب مسلما وقتی هم که آدم توی یه تنگنایی قرار میگیره خلاقیتش نمایان میشه. آره. این نظر شخصی منه. سقف کلن همه جا مسطح بود، اون جایی که حوض بود دقیقا قرینه سقف تو رفتگی داشت. اینو دیدی؟ آره دقت کردم و خیلی نقش جالبی بود. به نظرت به خاطر اینکه قرینگی رو حفظ کنن بود دیگه؟ ببین لزومن نمیشه، چون که من دیدم توی یه سری از گچبری هایی که روی سقف هست، حالا قبلا کار شده، مثلا فرشش اینشه. میتونه قرینه است منو. این حجاری هایی که روی سنگ شده بود، حالا غیر از اون گل و بوته و اینا، نقش رو خیلی خوب نتونسته بودن در بیارن. حالا میگم دلیلم داره، دلیلشو بگو. پیکر تراشی توی اسلام حرام بوده،
یه مدت خیلی طولانی هنرمندای پیکرتراش از این هنر دور بودن. یه چیزی که اشکال نداشته بکشن گل و مرغ و این داستانا بوده، واسه همین توی اونا خیلی خبره بودن، تبحر خاصی داشتن دیگه. میگم نقشای حالا اون شیر و اینا رو هم ببینین، خیلی نقش زیبا و پرفکتی واقعا نمیبینین. دلیلش همینیه که خب سپیده گفت این ایوان آتیش هم گرفته دیگه، یا یه بار آتیش سوزی جالبه. انجام شده، ولی اینکه چطوری این اتفاق افتاده و اینکه شاه اون زمان چقدر خرافاتی بوده خیلی جالب تره. قضیه از این قراره که یه جرقه‌ای میفته تو پرده هایی که از ایوان آویزون بوده. جرقه حالا از کجا میاد؟ خیلی جالبه. داشته یه قضایی میپفتن، این جرقه میفته و پرده ها گر میگیرن و تا بالا میسوزن و آتیش میگیرن. بعد از سلطان میخواستن کسب دستور کنن که آتیش رو خاموش کنن. یعنی جالبه به خاطر اینکه خب این استخر پر آب بوده دیگه، استخری که جلوی خود کاخه، هیچ کاری هم واسه شون نداشته که این آتیش رو بخوان خاموش بکنن. اما آخه یه چیز دیگه که واقعا واسه من جالبه این که اجازه سلطان باید باشه آخه. بله شاه بودن. وقتی که میان ازش میپرسن میگه این خاص خدا بوده، اگه خدا بخواد خاموش میشه خودش و خودم نمیخواد و ایوان و کاخ میسوزه. البته ایوون میسوزه، کاخ نمیسوزه. ولی خب این خیلی جالبه دیگه که امان از خرافات. تخریب این کاخ، خب ظل السلطان، البته قرار بود من نگم دینگ، ظل السلطان میخواسته اینجا رو خراب کنه، کما اینکه 50 تا عمارت دیگه‌ای که ما داشتیم رو خراب کرده. زمانی که میاد این کارو انجام بده 4 تا گاو با خودش میاره، 2 تاشون رو سمت شرقی به ستونای شرقی میبنده، 2 تاشون رو به ستونای غربی. شلاقشون میزده و اینا خب میخواستن از هم فاصله بگیرن برن دیگه. ستون فاصله میگیره و سقف میاد پایین. اما این اتفاق نمیفته. چرا؟ چون ملک و تجار خودشو میرسونه همون موقع و عمارت رو میخره به مبلغ 6000 تومان و از این اتفاق سهمگین و هولناک جلوگیری میکنه، واقعا دستشون درد نکنه. جالبه بدونید که ما داخل بازار نقش جهان هم یه تیمچه داریم به اسم تیمچه ملک و تجار که از اسم ایشون گرفته شده. درود بر روحشون. سقف ورودی خود در 3 قسمت شده، یعنی شما اون جاهایی که بازسازی شده رو میتونید ببینید که قشنگ 3 بار مثلا بازسازی کردن اینجا رو. یه بار گچ روشو گرفتن، دوباره نقشو کشیدن و یکی از قانونای مرمت کاری اینه که اگه طرحی از بین رفته باشه شما حق ندارید بیای ادامه اونو بکشی و مثلا حالا با ذهنیات خودت ادامه بدی، باید روی اونو گچ بگیری و طرحو از نو بسازی. وقتی وارد میشید این رنگامیزی سقف، ای وای که چقدر قشنگه رنگامیزیش، اصلا من باورم نمیشه. یعنی هارمونی رنگی که داشت واقعا بی نظیره. به محض اینکه وارد میشین 6 تا نقاشی میبینین، حالا به غیر از اون گنبدا که قرار سپیده توضیحشو بده، اون 6 تا نقاشی 4 تاش مال دوران صفوی است و 2 تای روبرو مال دوران قاجاره که یکی از این نقاشی ها مال یعنی نبرد چال دوران رو به نمایش گذاشته و نقاشیشو کشیدن که یکی از نبردای خیلی بد بوده برای ایران و ما باختیم به خاطر این بود که خب اولین بار بوده که سپاه ایران با تپانچه و حالا توپ و تفنگ مواجه میشه و اینا همه داشتن با کمان و شمشیر و اینها مبارزه میکردن. 4 تا نقاشی که زمان صفوی کشیده شده تماما جریانهاییه که حکومتهای دیگه اومدن در اصل از ایران کمک خواستن که مثلا برن بجنگن، حکومتشون رو پس بگیرن و نشون دهنده بزرگی صفویانه. اما اون دوتا نقاشی که توی زمان قاجار کشیده شده دقیقا برای اینه که یه جوری صفویه رو خورد کنه و بگه که شماها خیلی هم عظمتتون اونقدر نیست. صبر کنید، من یه تیک از ویدیومو میخوام اصلاح کنم. 2 تا از نقاشیایی که زمان قاجار اضافه میشه به این کاخ، یکیش نبرد کارنال که نبرد نادرشاه افشار با هندوستانه و منجر به فتح دهلی میشه که ما توی اون نبرد پیروز میشیم، و اون یکی نقاشی نبرد چالدرانه که خب ما واقعا بد باختیم که سحر توضیح داد.
خب سه تا گنبد داشت دیگه. آره سه تا گنبد الهام گرفته شده از کاخ اردشیر ساسانی توی فیروزآباد. توی نقاشی ها اون یه سری تصویرای آقایون خیلی قشنگ بود، یعنی مثلا واضح بود، متفاوت بود، شخصیت ها رو میتونستی ببینی که این شخصیت مثلا حالا الله وردی خانه، حالا اون شخصیت حالا شاه عثمانیه و حالا شخصیت های دیگه، ولی خانوم ها اکثرا تکرار شده بودن. یعنی نقاشی که مثلا پادشاه هندوستان اومده بود، خانومی که توی اونجا بود دقیقا تکرار شده بود تو نقاشی دیگه. و خب دلیلش هم همین هستش که اصلا اون نقاش خیلی تصویری از خانوم ها نداشته و به خاطر همین آفری اصلا خانومی اونقدر ندیده بوده که خیلی تنوع چهره تو ذهنش بیاد که بتونه این تصویرهای متفاوتی رو بکشه. و یه چیز دیگه این که خانوم های داخل نقاشی ها خانوم های مسلمان صفویه نیستن، خانوم های گرجن که مسلمان نبودن. توی ایوون های پشتی کاخ یه سری از خارجی هایی که اومده بودن واسه سفر استخدام شدن و یه سری نقاشی کشیدن که حالا هنر دست اوناست. بیشتر نقاشی هایی که توی خود تالار اصلی هنر رضا عباس نقاشه و نقاشه خیلی ماهری هم بوده. یه چالشی که واسه تو ممکنه پیش بیاد موقع ورود هست، میخواین عکس بگیرید، بازدید کننده ها دورو برن و هیچ وقت توی این مکان های تاریخی شما تون تایمایی که میرید نمیتونید اون مکان رو بدون بازدید کننده ببینید. اگر هم ببینید خیلی کم پیش میاد و اون رو جزء شانساتون بدونید. به نظر من یه نکته دیگه ای هم که خوبه بدونین اینه که تاریخ بهمن ماه ما رفتیم این بازدید رو انجام دادیم، بهمن ماه 1401، و مبلغی هم که برای بلیت دادیم مبلغ 5000 تومان برای هر نفر بود، هر نفر ایرانی. واسه خارجی ها گرون‌تر بود 100000 تومان. ویدیو تموم شد به نظرمون دیگه، اون نکاتی رو که میخواستیم گفتیم. امیدواریم که از این ویدیو لذت ببرید، ما رو سابسکرایب کنید و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید. نظری اگه دارید حتما برای ما بنویسید. خیلی ممنونیم.